دوستا امروز ما در سوپرمارکت الوحید آمدیم. بسیار تعریف شدیم که بسیار خوب سوپرمارکت است، هر چیز داره و نو واس شده ایده کارت 4 است. در موردیف کاپ کیک کافه است، بسیار جای خوب. بریم که ببینیم که چی ها داره اینجا امروز. اولادا پشت کارنفلکس دخشته بودن، اینه باش که کارنفلکس هم اینجا پیدا کنیم برشان. باش که زیتون هم چه در زیتون بگیریم اینجا که چه رقم زیتونش مزه میده. این سکشن ایل و زعفران است. کسایی که میخواین زعفران پس تو فقط خود ببرن، بسیار پکیج مقبول است که میتونن از اینجا بخرن. باش که برقا رفت، حتما یه سولر دارن تا که سولر بیای کنکت شد، یک کمک وقت میگیره دیگه. ماشاءالله طبقه بالای بسیار مقبول است. همونطور که شما میبینید هر چیز است در این مغازه که آدم به دست خالی نمیری از اینجا، هر چیز پیدا میتونی بکنی اینجا.
عزیز شما رو نمیفهم، اما من شخصا به استایل دکوریشن از این مغازه 100 میتم. قدر حجابای مقبول و دکوریشن مقبول. دل من که برده ظرفای مقبول برده، مخصوصا کریمی و طلایی، اما چیز کمی در بکس ها جای کردم ببرم امریکا. این ست آبی و سفید بسیار مقبول است. من بسیار خوشم آمده. اگر میتونستم میبودم امریکا قد خود، اما متاسفانه که جای ندارم و نمیتونم ببرم، ممکن بشکنه و کسایی که اینجا هستن از این فروشگاه باید خریداری کنن. قیمتاش بد نیست، قیمتای بسیار مناسب داره و هر چیز قیمتش در اینجا نشته است و مطمئن می باشی که سرت به اصطلاح چل نمیرن. یکان دفعه آدم در بازار یک چیز میبینه که تو خارجیستی یک کمک سر قیمت میکنه، اما اینجا کلش قیمت ها نشته است دیگه. مطمئن می باشی که اگر بر خودت دم قدر قیمتت به دیگر هم قیمت است.
این پیرهن که در جان کودیس مرا بسیار خوشم آمده. پیرهن محفلی است و آدم میتونه در یک محفل بپوشیش، بسیار مقبول معلوم میشه. این سکشن گردن بندش هم بسیار مقبول است. رقمی که دکوریشن کرده بسیار مقبول معلوم میشه و جذاب معلوم میشه. هر خریدار به خاطر شیفته میسه. این حجاب آبیان بسیار مقبول است. میتونی که سر یک لباس بپوشی، بسیار حجاب مقبول است، آستین نداره اما دراز و بسیار کلان خوبش است. این بود فروشگاه الوحید. اگر انشالله در افغانستان آمدین حتما از این فروشگاه دیدن کنین. بسیار فروشگاه پاک، صفا، منظم با دکوریشن بسیار اعلی. تا برنامه دیگر، الله یار و نگهدارتان.